سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. یه ویدیو پرسش و پاسخ خیلی وقت بود که ضبط نکرده بودم و گفتم که یه پرسش و پاسخ بذاریم ببینیم که دوستان سوالی که داشتن. حالا خیلی موقع نمیشه تو کامنت مثلا یه سری جوابا رو داد. من نگاه میکنم، حالا هر سوالی که دیدم دیگه، حالا قسمت هر کس بود میخونم و جواب میدم، چون سوال خیلی زیاده، پراکنده است. حالا در مورد هالووینی باشه، نمیدونم در مورد برون فکنی، چشم سوم، هر چی باشه من در خدمتتون هستم. فقط دوستان چون من خونه خودم نیستم، مانیتوری کم با اون فاصله داره، نگاه میکنم و جوابش رو براتون میخونم با اجازهتون. خب بریم سراغ سوال اول. آقای فکر میکنم ثانی حالا با همچین اکانتی دیگه میگه استاد من شب‌ها تحمل چند صدایی واقعا واسم سخت میشه، عصبی میشم، حالم بد میشه و اقدام به کم کردن صداها میکنم. آیا دلیل خاصی داره؟ دلیلش خستگی عصبیه. هر چیزی میتونه باشه، ربطی به ماورا یا مسائل ماورایی نداره. عرض کنم که خب بریم سراغ سوال بعد. ممنونم از دوستانی که همیشه ارادت دارن، لطف دارن به من تا سوال بعد پیدا بکنم یه پاز میزنم. خب سوال بعد آقای آوین کی همچین اکانتی بوده، پرسیده، گفته که استاد سلام علیکم، یه سوال داشتم. من 2 سالی هست میخوام برون فکنی، بعضی وقتها تا مراحل آخرش میرم که از ترس سریع بلند میشم. بیشتر مواقع احساس میکنم که میخوام جدا بشم، یه صدای احساس میکنم یکی داخل خونه هست، سریع میاد داخل اتاقم، انگار متوجه میشه من میخوام بلند بشم، سریع میاد بالا سرم که من از ترس اون بلند نمیشم. احتمالا خونتون سنگینه آقای آوین، خونتون احتمالا سنگینه. خیلی ها که خونشون سنگینه همچین مشکلاتی دارن. خب و بعضی ها حتی تو مراحل پیشرفته تر ممکنه طرف ببینه که کالبدش بلند میشه، اون موجود میاد حتی کالبدش دوباره هول میده و احتمالا خونتون سنگینه یا خودت سنگینه روت هست. اگه برای خونتون هست که خب راهکارش مشخصه، باید خونتون رو مثلا قرآن زیاد پخش کنیم، آب گلاب به دیوارا بزنیم و سنگ نمک بذاری، خصوصا 4 کنجا، اینا خیلی موثره برای خونه. برای خودت هم که احتمال میدم شاید برای از طرف سنگین از طرف خودت باشه، بایستی راه اون ویدیو با راه حل رفع مشکلات ماورایی رو کامل ببین. همون عقیقه زدن بهترین و بی درد سرترین راهشه، مطمئن ترین راهشه. حالا یه خورده هزینه‌اش ولی بیشتره. اگر هم رو نمیتونستی که یه بزرگواری از توی یوتیوب به اسم فکر کنم استاد کاوه، آره، ایشون میتونید ویدیوهاشو ببینید، در مورد پاکسازی اینا خیلی صحبت کرده، روش‌های مختلف رو گفته و خیلی هم همجهته با من و جز اساتید نور هستش و کالبدمون توی ماورا با هم ارتباط داشت، ولی خودمون با خود در این جهان، در این لایه نهیش ارتباطی با هم نداشتیم و بسیارشون بزرگوار، شریف، انسان خوب و پاک و جزء مدیوم های سطح بالا هم هستن و خب ایشون ورود کردن توی مسائل پاکسازی و شرایطش رو برای خودشون ایجاد میکنن. خیلی خب واقعا خیلی سخته کسی که داره پاکسازی انجام میده و دیگران رو توی این زمینه راهنمایی میکنه، واقعا یه جورایی داره از خود گذشتگی هم میکنه. دوستان من بارها گفتم مدیوم میتونن وارد این فاز بشن یا نشن، من ترجیح دادم که نشن. خب چون من شرایطم نیست، شرایط کاریم جوری دیگه است، همچین زمانی ندارم که هر روز بخوام اون آمادگی ها رو در خودم ایجاد بکنم. متوجه ویدیوهای ایشون رو میتونید ملاحظه بفرمایید. من تو زمینه پاکسازی خیلی فعال نیستم، ولی این مسئله‌ای که شما میگید احساس چون اینو خیلی شنیدم، احتمال نمیدم که ساخته ضمیر ناخودآگاهتون باشه و ممکنه که از آلودگیتون باشه. پس بهتره که با ویدیوهای استاد کاوه رو نگاه بکنید، در مورد پاکسازی ها خیلی صحبت کرده. اگر فکر می‌کنید خودتون دعایی طلسمی نمیدونم اینا گرفتید که خب 100% مشکل از خودتونه دیگه، چی باید یه عقیقه بزنید که مشکلتون برطرف بشه. خب بریم سوال بعدی. بزرگترین گفتن آقای علی مو 63 گفته که سلام استاد. سلام، بسیار عالی و آموزنده، سلامت باشید.
به نظرتون بزرگترین مانع برای برون‌فکنی و بزرگترین مسیر و موضوع کمک کننده برای برون‌فکنی آگاهانه چیه؟ بزرگترین مانع برای برون‌فکنی عدم پاک بودن چاکراها و عدم تمرینه به نظر من. یعنی اونا یه بحث بعدی تمرینه. تمرین باید داشته باشید. و دو تا مانع بزرگترین تکی نیست، یعنی چند تا عامل هستش و یه عامل بزرگ دیگه هم که خب خیلی هست، بحث عدم آرامش ذهنی اون افراده. این هم زیاده. در طول روز که آرامش نداشته باشی خوب کالبد شب موقع خواب خوب نمیتونه جدا بشه و این اذیت میشه. بزرگترین مسیر و موضوع کمک کننده برای برون‌فکنی آگاهانه چیه؟ من تمرینات برون‌فکنی گفتم، حالا باید برسم در مورد برون‌فکنی هم باید خیلی ویدیو بذارم، واقعا خیلی ناقصه مطلب میدونم، ولی در مورد صحبت کردم. و پاکتر شدن اینا خیلی اثر داره تو برون‌فکنی. چشم سوم اینا خیلی شبیه همن، اینا مسیرهاشون خیلی شبیه هم دیگه است. بزرگترین کمک هم که واقعا همینه، یعنی به نظر من تمرین کردن و روی پاکسازی کار کردن، پاکسازی درونی، ذهنی، چاکرایی، اینا خیلی به شما کمک میکنه دوستان. و کالبدتون که سبک بشه، اصلا کلا یا خواب آگاهانه میبینید یا برون‌فکنی در واقع آگاهانه دارید، خیلی زیاد میشه. و مورد بعدم اون توانایی جسمتون هم هست. یک توانایی جسمشونه که در هفته یه بار برون‌فکنی آگاهانه بکنه، یکی میبینی هر شب میتونه بکنه، یکی میبینی یه شب در میونه. خیلی متفاوت هم افراد تو این زمینه، نمیتونیم یه نسخه واحد برای همه هم بپیچیم، ولی اینها چیزایی بود که الان به ذهنم رسید. خب آقای حسین زمان تشکر کردن، سلامت باشید. استاد گرامی، من لحظه آخر برون‌فکنی حالت برق گرفتگی خفیف میگیرم، اما خروج کالبد انجام نمیشه، چه کار باید انجام بدم؟ ممنون از جوابت. ببینید حالت برق گرفتگی خفیف، اون حالتی که میگید برق گرفتگی میکنم حالت لرزش منظورتون، میگید مثلا برق میگه شما برق میگیره انگار خیلی خوب، یه چیز طبیعیه، اصلا نباید نگران باشه و نباید مثلا توقع داشته باشی که این حالت برات اتفاق نیفته. و خیلی از مواقع حالا بستگی داره، اگه داری تو حالت خلسه‌ای و همچین اتفاقی برات میفته خیلی فرق میکنه با اینکه شما خواب باشی و تو خواب وقت برون‌فکنی مثلا حالت برق گرفتگی میشه. اینا خیلی داستانش با هم متفاوته. اگر که توی حالت خلسه هستی و اینجوری میشه، باید ذهنت آروم نگه داری تا این پروسه طی بشه، هیچ راه دیگه ای نداره. البته میگم شاید مثلا یه مدت توی این فاز باشی، بعد از یه مدت که برای ذهن ناخودآگاهت عادی میشه، وارد مرحله بعد میشی. نگرانش نباش، فقط آروم تمرینت رو ادامه بده بدون نگرانی. وقتی دچار این حالت شدیم، نفس‌های عمیق بکش و تمرکز رو حفظ کن. حالا مثلا اگر تجسم میکنی بیرون جسمی، من خودم اونجوری بودم دیگه، تجسم میکنی بیرون جسمی، با همون نفسات آروم ادامه بده. یهو مثلا میبینیم، من خودم اینجوری بودم، یه مدت طول میکشید مثلا یهو خوب یه انرژی یهو از بالا اومد، اصلا یه چیز عجیب غریبی بود. گفتم واو الان من جدا شدم، مثلا خودش یا کلی هیجان ایجاد میکنه، من خودش کارامو سخت میکرد. بعد اینا همه عادی میشه برات، انقدر تمرین میکنی عزیز که برات عادی میشه و از این مرحله عبور میکنی. مهم اینه که کی برات عادی میشه. یکی میگه مثلا 2 ماه طول میکشه عادی باشه، یکی میگه 4 ماه، یکی میگه 1 هفته. هر چقدر برات عادی تر بشه، برای ذهنت سورپرایز کننده تر نباشه. این خیلی مهمه برای ذهنت، رو مراحلی که قبل از خروج کالبد هست رو سورپرایز کننده در نظر نگیرید، چون هی توجه شدید میدی و باعث میشه که توی متاسفانه جسم بمونی. آقای علی عباسی گفتن که سلام، وقت بخیر. سلام، چه تمرین انجام بدم که برون‌فکنی کنم؟ خب گفتم تمریناتشو تو کانال هست. آقای محمد گفته که سلام، وقتی که در حال لکه‌های سیاه باشه نشانگر چی هست؟ سلام. گفتم حال لکه‌های سیاه داشته باشه نشون دهنده آلودگیه، نشون دهنده یک سری انرژی‌های منفی که نشست کرده روی حالتون، یعنی انرژی منفی موقت نیست. احتمالاً یه خلق بدی توی وجودت هست، یا یه اخلاق بدی هست بالا حواست بهش نیست، یا یه انرژی منفی از خود تولید میکنی که توی حالت اثر گذاشته. و در مورد حالا گفتم ببین روی کدوم حالت این رو دیدی.
خیلی مهمه و فرق میکنه. و بری در مورد همون ویدیوشو بری نگاه بکنی، متوجه میشی باید روی چه مسائلی کار بکنی و کلا اون چاکرا رو ببینی که در مورد چی هست. خب سلام استاد بزرگوارم. سلام. اکریلیک شدن کف دست ها به چه معنی هست؟ آقای محسن ایرانفر گفته. فکر میکنم گفتم، آره این سوال دیده بودم بعد توی ویدیو گفتم. همون انرژی های کف دستته که داری میبینی. و بعد سوال بعدی آقا حسین موبر که با ذکر معروف یا حی یا قیومش همیشه میذاره و خیلی انرژی بخشه واقعا. خداحافظشون کنه. چشم گفتن کلیپ ها بیشتر باشه. چشم سعی میکنم که بیشتر باشه. سال پیش بالاترین فرکانس حتی 2 سال زندگی کردم. شما چرا نگار نه؟ واسه سوال دارم. من چند سال پیش این سوالو توی ویدیو من در چه فرکانسی هستم پرسیدم آقای شایان تاج. واسه سوال دارم. من چند سال پیش به بالاترین فرکانس رسیدم. حتی 2 سال زندگی کردم باهاش، اما چرا ماندگار نبود؟ ببین عزیز، بالاترین فرکانس که خب نیست. فرکانس بالایی رسیده بودی، حالا جوری حس خودت بوده، ولی میگی 2 سال توی زندگی کردم اما چرا موندگار نبود. خب واقعا فرکانس موندگار نیست عزیزم. فرکانس وقتی موندگاره که شما پیوسته داری رو خودت کار میکنی. خب تو وقتی یه مدت خلقت بد بشه، یه مدت افکارت منفی بشه، ذهنیتت منفی بشه یا کلامت منفی بشه، به راحتی فرکانست پایین میاد. سوال بعدی خانم زهره NM گفتن که استاد یکی مثل من از اول تا آخر حرفاتون فقط قبطه میخورم. نه چرا قبطه میخورم؟ که چنین تجربه ای نداشتم. امیدوارم نصیبم بشه، انشالله که زودتر نصیبتون بشه، انشالله که به لطف الله زودتر نصیبتون بشه. زندایی من تومور مغزی داره، نور زیاد میبینه ولی فقط نور و اعداد جفت، نمازش و غیره. حالا متوجه نشدم چرا ترک کرده و قبل بیماریش انرژی ها رو حس میکرد. آره خب ببین زندایی تو اولا که خودش رو شفاشون بده و انشالله بعد صاحب از زمان هر چه زودتر اون سلامتی خودشون به دست بیارن. بله اوایل نور دیدن، چون این کامنت توی ویدیو دیدن نورهای سفید و سبز گذاشته. بله نور دیدن یا اعداد جفت اینا خصوصا تو زمانی که نماز میگه یا ذکر نماز داری میخونی یا ذکر میگی چیزی کاملا طبیعیه و تو اون ویدیو هم من براتون توضیح دادم. این مراحل اولیه است که خصوصا کسایی که یه مدت خوب مثلا به عباداتشون میرسن، خیلی اتصال پیدا میکنن، اوایل ممکنه هم چیزایی رو ببینن و مراحل ابتداییه. نه ایشون مدیوم نبوده، مراحل ابتداییش بوده و گفتن که انرژی ها رو هم حس میکنه. آره خب آدمایی که یه خورده لطیف تر میشه روشون انرژی ها رو حس میکنه، چیز عجیبی نیست، این مدیومی نیستش. خب سلام مجدد. بریم ادامه سوالات که داشتیم کار میکردیم. خب اکانت Heaven in Detail گفته که استاد بنده تمرین شمع رو انجام دادم، شب چند بار کابوس وحشتناک دیدم، علت خاصی داره؟ ببینید 2 حالت داره، یا از آلودگیه یا به نظر من احتمال خیلی قوی تر اینه که وقتی شما تمرین شمع انجام میدید به هر حال یک سری انرژی هایی ورود میکنه توی چاکرای چشم سومتون و یه مقداری پاکسازی هم میشه و وقتی که چاکرای چشم سوم بخواد پاکسازی بشه معمولا ما شبها یک سری رویاها و خوابهایی میبینیم که ضمیر ناخودآگاهمون تخلیه بشه. متوجه منظورم شدید؟ ببینید چجوری بگم، ضمیر ناخودآگاه ما یک سری شاید انرژی هایی هستش که دوست داره تخلیه بشه، یعنی دوست داره خودش نگه داره و وقتی که شما خب حالا مراحل بالاتر وقتی خیلی بازتر که میشه و چاکراهاتون هم به تعادل میرسه، این خوابه خیلی بیشتر میشه و دیگه خودتون هم متوجه میشید که کدوم خوابه، کدوم بنوفکنیه، کدوم تخلیه ضمیر ناخودآگاهت بوده و همه اینا کاملا مشخص میشه و این چیز خوبی هم هست، چیز بدی نیست. یک علت دیگه که ممکنه باشه که حالا کمتر از این قضیه ممکنه نشد بگیره، بحث اون آلودگیاتونه که حالا اون موجود ممکنه مقاومتی داشته باشه توی زمین، ولی خب قاعدتا حتی موجودات تاریکی هم دوست دارن که چشم طرف باز بشه، بتونن ارتباط بهتری بگیرن. پس احتمال بیشتر همون بحث پاکسازی آلودگی های ضمیر ناخودآگاهتونه و مشکل خاصی هم نیست.
یه چند شبی میبینید و بعد برطرف میشه و به شرطی هر تو تمرین هم درست با اون مقدماتش انجام بدید. اینم بهتون بگم که مهمه، مثل اون مسائلی که گفتم برای همین اطمینانا بهتون گفتم، اینو علکی نبود. ببین دوستان، میگم قبلش مثلا یه آیت الکرسی بخونید، قبلش مثلا سعی کنید یه حساری باشه. به هر حال یک سری احتیاطات، شرایطها خیلی متفاوته. شاید که خونش پاک و اوکی باشه کاملا، یکی میبینی مثلا تو خونش یه سری سنگینی ها ممکنه وجود داشته باشه که خودش خبر نداشته باشه. خب آقای محب فیروزی گفتن که استاد 1.5 سال تمرین حال بینی دارم، دیگه مستقیم حالا رو میبینم، گاهی زرد، قرمز، آبی، نارنجی، اما بیشتر مواقع سبز میبینم. 1.5 سال باید بیشتر از، خیلی بیشتر از یک لایه بتونی ببینی عزیز، احتمالاً چاکرات ضعیفه. بعد گفته که گاهی زرد میبینم، گاهی قرمز، آبی، نارنجی، اما بیشتر مواقع سبز میبینم. ببین سبز میبینی، خب بیشتر نشون دهنده اینه که چاکرای قلبت فعال تره و حالا اون موارد مربوط به چاکرای قلب توی وجودت بهتره. معمولا بیشتر آبی روشن میبینن. چرا؟ به خاطر اینکه چاکرای گلو، خب کسایی که مثلا تو این فاز هستن خب معمولا مثلا ممکنه نماز باشن، اهل ذکر باشن، آدمای بد دهنی نباشن، یه خورده این چاکرا پاک بودنش راحت تر از چاکرای دیگه میشه. میدونید چی میگم؟ به خاطر همین خیلی مثلا آبی روشن میبینن اوایل، بعد مثلا یه سری سبز میبینن، خیلی کمتر زرد میبینن، بیشتر آبی روشن مثل فیروزه‌ای و سبز، بیشتر تو این دوتا رنگه. اون زرد هم مربوط میشه به مثلا قدرت شخصی، عزت نفس، اعتماد به نفس. خوب خیلی ممکنه مشکل داشته باشن، ولی چون اینجا کمتر مشکل دارم معمولا آبی روشن میبینن. یه حالت دیگه هم هستش که مال کسی که دیگه خودش میدونه که مثلا اهل نماز و مثلا ذکر و یه سری روحانیت‌های اولیه هست، اگر که طرف این حرفا نیست و آبی روشن میبینه، معمولا یه حالت چجوری میگن، یه انرژی زندگیشه که داره چشم سومش به این حالت نشون میده، اون حاله آبی گلو نیست و فعلا داره درست پردازش نمیشه تو چشم سومش، به خاطر اینه که این رنگ میبینه. متوجه شدید؟ یه اکانتی به اسم یک روز نوشته که هرز امام جواد قویه یا هرز عبیدت جانه. من هرز امام جواد نوشتم واسه خودم، چند روزی همراه همه، به خاطر نبود انگیزه و بدی حالم هرز نوشتم. مثلا هرز چه ربطی به این مسائل داره؟ که انرژی های منفی و اهمال کاری رو ازم دفع کنه، برم سمت هدفی که دارم. فعلا 3 روز تأثیر متوسطی داشته برام، نمیدونم شاید توقع من زیاده یا چی. آخه به هم گفته بودن جن عاشق داری، میخوام عبیدجانه هم بنویسم، به نظرتون همراه نگه دارم یا بذارم جای؟ اصلا ارز عبیدجانه نگه داشتنی مدلی نیست مثلا بذاری توی مکان رو بیشتر در واقع پاکسازی میکنه. و ارز امام جواد خب یه سری انرژی خارها رو ممکنه ازت دور بکنه به خاطر اون انرژی مثبت و خوبی که داره، یا یه قرآن کوچیک همراهت باشه، اینا خیلی خوبه. اما ببین عزیز، نبود انگیزه و بدی حال به خاطر بیشتر مسائل ذهنی درونی خودته. خیلی به هرز نمیتونی ازش یه توقع معجزه داشته باشی. خودت هم گفتی حالا خدا شکر. بعد ببین تو باید ذهنت رو مثبت کنی، یعنی افکاری که ناخودآگاه تو ذهنت میاد منفیان، اونا رو کنترل کنی، حالت خوب میشه به همین راحتی. هیچ کار چیز عجیب غریبی نیستش. انگیزت هم باید ببینید چه چیزهایی در تو انگیزه ایجاد میکنه. متوجهی؟ انگیزت باید ببینید چجوری در تو ایجاد میشه، واقعا رویاتت بشه شکله. اینجوری باید خودت رو ذهنت رو اصلاح بکنیم. اگر هم که احساس میکنی مثلا سنگینی داری، تا حالا تو زندگیت هم برات کسی عقیقه نزده، میتونی یه عقیقه برای خودت بزنی. هر امام رضا هم انجامش میده و سنگینی ها حالا برطرف بشه. اگر مثلا از گذشتگانت چیزی، موجوداتی به درس رسیدن، اونها ازت دور بشن، راحت بشی. یا اگر خودت رفتی نمیدونم دعایی گرفتی، حرکتی زدی، هزار اینا ممکنه که اذیتت بکنن. یه
اکانت دیگه ای گفته که سلام، من چندین بار پرواز روح داشتم، خودم هم برگشتم، نمیدونم چطور این اتفاق برام افتاده. حتی نمیدونستم این اتفاق اسمش برون فکنیه. آره خیلی پیش میاد، من خیلی دیدم این قضیه رو. الان میخوام با آمادگی برون فکنی انجام بدم، ولی نمیدونم چطوری برگردم و اینکه موفق میشم با برون فکنی مادرمو که فوت کرده ببینم. خدا بیامرزه مادرتونو. ببینید میخوام با آمادگی برون فکنی انجام بدم ولی نمیدونم چطوری برگردم. اصلا شما نمیخواد به محض اینکه حالا اگر که تو این سطح باشه که بخوای برون فکنی آگاهانه انجام بدی که خب به محض اینکه فکر کنی برگردی به جسم برمیگرده به جسم. یا یه موقعی هستش که حتی برون فکنی آگاهانه است، مثل همین یک هفته پیش من واقعا خودت متوجه میشی اصلا انگار که میگن دیواد برگردی یا حالت اینجوری اصلا خودشون برات میگردونن، اصلا چیزی نیست که تو نگران این قضیه بخوای باشی. خب یا حالتی میشه که یا اون ماجراجویی باید تموم بشه که خودشون برات میگردونن، چه بخوای چه نخوای. اون مثلا میبینی انگار چش دیگه همه جا تاریک میشه. خب همه جا میبینی تاریک میشه یا برات میگردونه خود میای تو جسم. یا اینکه دیگه خودت هم همون لحظه بازم کنترل رو داشته باشی که خودت فکر میکنی که برگردم جسم برمیگرده به جسم. اگه هر جای این عالمه به این بزرگی و عظمت باشه اصلا نگران این قضیه نباشه چطوری برگردم. یا نمیدونم بعضی فکر نگرانه بینن. یه ویدیو دارم در مورد اینکه ترسای اشتباهیه که تو برون فکنی خیلی ها دارن. اصلا به این چیزا فکر نکن. اینکه میتونی توی برون فکنی مادرت که فوت کرده ببینی، ممکنه که اون اجنه مثالش رو ببینیم. یه چیزی میگن الان میگن بیشتر همزاد. خب همزادش رو ممکنه ببینیم و خود روحش احتمالش کمه مگر اینکه خب بیاد به خوابت. خب البته خب توی سطوح بالا توی برون فکنی میبینم ولی فکر نمی کنم شما، چون با توجه به چیزی که گفتی فکر نمی کنم صد باشه که اصلا بتونیم مثلا این هماهنگی ها رو رخ بدن، مثلا با روح اون آدم فرشته نگهبانت هماهنگ بشه. اینا فعلا فکر نمی کنم در اون سطح باشی. پس احتمالاً همزادش رو میبینی یا اینکه خودش بخواد بیاد به خوابت، مثلا بری سر قبرش خیلی فاتحه بخونی، قرآن بخونی، از خداوند بخوای که اجازه بده و اجازه بده که اون روحش بیاد به خوابت و ببینیش. وگرنه اینجوری فکر نمی کنم. خب سوال بعد اکانت رونائیل گفتن که الان نزدیک به 2 ماهه که با روش شما دارم تمرین شمع انجام میدم. تا الان تونستم بین 2 تا 3 دقیقه تمرکز کنم. نتونستم وقتی چشمانم بسته هست شمع را ببینم. فقط وقتی چشمانم میبندم نقش هایی میبینم. یه بار چشم دیدم، یه سری تصاویر ناواضح، ولی هنوز نتونستم اون چیزی که شما فرمودید ببینم، یعنی خودشم. بعضی وقتا ناامید میشم ولی به خودم میگم ادامه بده و استمرار داشته باش. من میخوام نظر شما رو بدونم که دلیلش چی هست نتونستم بیشتر تایم نگه دارم اینکه شمع را ببینم. یه خورده بد متوجه شدی، من از حرفات متوجه شدم، یه خورده تمرین رو اشتباه متوجه شدی عزیز. ببین اصلا تو نمیخواد نمیدونم 3 دقیقه به تمرکز برسونی فلان کنی، اینقدر مورد شدید بخوای خودتو اذیت کنی. ببین وقتی که زیاد تمرین میکنی خب حالا همین 3 دقیقه خودت اصلا فعلا همینجور هر جور راحتی همونجور که فکر کنی سیستم ده. یه مقدار که تمرکز میکنی به شمع دقت کن. چشم تو که میبندی تصویر شمع جلوی چشمت خودش میاد. خب یعنی خودش انگار مثل یه نقاشی کشیده میشه. توجه؟ و چیزی نیست که تو بخوای با تمرکز حتما چیز کنی. یه خورده دقت میکنی و همون میاری تو چشم تو که میبندی تو ذهنت. اصلا با ذهن خودت هم نمیخوای کار کنی، چشم سومت خودش برات تصویر رو میسازه. خب و اینکه میگی مثلا تایم بیشتری نگه داری، خیلی به تایم نمیتونم بگم، به تایمته، همون 1 دقیقه کافیه. خب تعداد تو باید بیشتر کنی و احتمالی که بیشتر میدم اینه که درست انرژی به چشم سومت نمیرسه، یعنی چاکرای پایینت خیلی آلوده است و خیلی هنوز اصلا چشم سوم به چاکرای ششمت خیلی ضعیفه که دیگه مثلا من 2 ماه دارم تمرین شب میکنم هنوز مثلا شمع رو نمیتونم ببینم. اون چشم و اینا رو که میبینی، اون چشم و اینا بیشتر مال ضمیر ناخودآگاه و یه سری تصاویر ناواضح خوبی نشون میده که داره یک کوچولو
فعالیتایی داره میکنه ولی خب هنوز درست قدرتمند نشده، یا احساس میکنم که یه اشتباهات دیگه توی تمرینت هست و یا نه توی 2 ماه تو دیگه باید پس چشمتو میبندی یا حالا مثلا نصفش هم ببینی، یعنی یه جورایی باید اون شعله اونا برات بازسازی بشه توی چشم سوم وقتی که چشمت رو میبندی. آقای علی اصغر نارویی گفته که من 3 سالی که دارم برای فعالسازی چاکرام کار میکنم. در طول سال اول بیشتر از 10 بار برون‌فکنی بدون اختیار داشتم که الان 2 سال نتونستم انجامش بدم. دلم تنگ شده پرواز کنم، چه کار کنم؟ احتمالاً عزیز یا چاکرات مشکل داری یا تمرینات برون‌فکنی انجام نمیدی درست. خب یعنی تمرینات برون‌فکنی تو یه ذره مختلف کن. خب یه مدل انجام نده همیشه. و برای پرواز رو چاکراهای بالایی خیلی مهمه، مثل گلو و تاج و چشم سوم. خب تو باید اینا رو پاکسازی بکنیم و البته خب قبلش هم باید خب چاکرای پایین‌تر رو بهش رسیدگی کرده باشی. و این عجیبه که ببین وقتی راه افتادی، یعنی خوابت، یا فکر میکنم برون‌فکنی ناآگاهانه بوده ولی خواب مثل خواب آگاهانه شده بوده، وقتی این اتفاق میفته دیگه خیلی باید زیاد برات اتفاق بیفته، مگر اینکه یه کاری کردی، یک سری افکاری توی وجودت اومده خیلی ریز و به قول معروف نامحسوس که باعث شده که مقدار کالبدات سنگین شده، توانایی خروج نداره. خب یا جایی که میخوابی سنگینه، یا لباسی که باش میخوابی خیلی چسبنده است. با یه نقصی هست دیگه، چون وقتی میگی مثلا داشته شروع میشده و قطع شده، احتمال اینها میره، یا مثلا کلا مثلا یه سری عبادات نیستی، اینا هم اثر داره، خیلی کمک میکنه سبک‌تر بشه. بعد خودت بررسی کنی زندگی تو، ببینی نقص چیه که باعث شده که سیستم انرژیاییت یه خورده حالت غیر فعال پیدا کرده. البته منظورم از غیر فعال توی زمینه برون‌فکنیه و نه اینکه غیر فعال شده باشه. استاد خسته نباشین، تازه عضو کانالتون شدم، سوالی داشتم ممنون میشم جواب بدین. تقریبا 2 ماهی میشه که چیزهای عجیب و غریب میبینم، مثلا با چشم بسته چهره سفید مه آلود میبینم که به هم نگاه میکنه و پلک میزنه، فقط چهره، یا یک تک چشم که به هم نگاه میکنه اونم همینطور پلک میزنه. مردمایی که چشمش چپ و راست بالا پایین حرکت میکنه، حتی با چشم باز همین تک چشم رو میبینم. با چشم بسته رنگ ها رو میبینم، سبز، صورتی، نیلی، سفید. با چشم باز هم هر جا نگاه میکنم میبینم، چه در منزل چه بیرون منزل. استاد لطفا راهنمایی کنید اینها چی هستند؟ تمرین متافیزیک ندارم، تمرین چشم سوم هیچ گونه نداشتم، ذکر خاص با تعداد زیاد نداشتم، فقط نمازمو سر وقت میخونم. همین، الان مصرف دخانیات نیستم. گفتم اینها رو عرض کنم، شاید براتون جای تعجب و سوال. من واقعا نمیدونم با اینها چه کار کنم، خیلی درگیری ذهنی پیدا کردم، تقریبا یه جوری آرامش ازم گرفته شده، چون خب نمیدونم اینا چی هستن و علت و دلیلش چیه و چه کار بکنم. لطفا منو راهنمایی کنید. نزدیک 2 ماهی میشه که اینجوری شده. ببین شما اولا اینکه میگی که خب نمازمو سر وقت میخونم، اینا نشون میده یه روح پاکی داری، خب یه روح آماده‌ای داری. احتمالاً از لحاظ ارسی هم یه زمینه هایی یعنی توی اجدادتون آدمایی بوده که آدم پاکی بوده و احتمال زیاد چشمش باز بوده. یه اینی که میگی هیچ مدل نداشتی و این اتفاقات داره برات میفته و این تجربه ها رو داری، نشون میده که یه زمینه خیلی خوبی داری برای مدیوم شدن و باز شدن چشم سومت. خب اینجوری هم نیست که فقط یه نماز سر وقت خونده باشی، احتمالاً کارهای دیگه که قبلا کردی حالا به مرور داره اثراتش رو روی خودت نشون میده، ولی چیزایی که میبینین خب نمیبینی، نصفش به مال ضمیر ناخودآگاهته، اون چشم و اون موجودی که البته موجود بعضی موقع 2 حالت داره، خصوصا تو اوایل کار. کسایی که حالا روح‌های پاکی هستن یا قرار روح‌های بزرگی بشن، یک سری میان سمتشون و حالا موجودات نورانی که به شکل مثلا بخار سفید میبینی و از موقع جلوش شاید، یا مثلا تو خونه نشستی یهو میبینی یه جایی بخار سفید بزرگ جمع شده. خیلی این تجربه اول برای خودم خیلی پیش میومد. اینا یو مثلا میبینی یه نور یو
چیز شد، یا فکر می‌کنی مثلا اینجا برق گرفت، در صورتی که هیچ چیزی هم بوده، نه انرژی الکتریکی بودی. حالت من توی ویدیو دیدن نورهای ماورایی هست، یه ویدیو دارم خیلی تو این زمینه کامل اونجا برای توضیح دادم قضیه چیه. اون تک چشمی که میبینی اون بیشتر از ضمیر ناخودآگاهه. دیدی حتی اون اتفاق جالب بود تو همین ویدیو، یه بنده خدایی که داشت تمرین میکرد اونم میدید، اون حالتهای ضمیر ناخودآگاهه، یه سری صورتهای عجیب غریب اینا به خاطر امواج حالت تتا و آلفا مغزه که این تصاویر رو بعضا به وجود میاره. یعنی مغز خیلی قدرتمنده. شما فکر کردی خیلی خوابایی که میبینید چجوری داره، کی داره اینا رو میسازه؟ کارگردان که اون پشت نیست که، دوربین اینا که نیست، خود مغز داره این تصاویر رو میسازه و مغز عجیب غریبه واقعا قدرتش. شما خب روح پاک خیلی آمادگی رو داری، یعنی تو کسایی هستی که باور کن یه 2-3 ماه تمرین کنی میتونی برون فکنی‌های حد آگاهانه برسی. اینجوری بگم وقتی میگی هیچ کاری نکردم این شرایطم، خیلی استعداد تو این زمینه‌ها بالاست. و اصلیت که ببین باید آرامش خودت رو حفظ بکنی. خب و مدیتیشن آرامش ذهن باید انجام بدی. توجه اینا بیشتر یه جورایی برون‌ریزی‌های ناخودآگاهه، چیزی که من دارم حس می‌کنم. و یه خوردم حالا ممکنه که به هر حال یه سری اتصالات و ارتباطات معنوی و ماورایی داری داره برات به وجود میاد که خب اگر نمیخوای میتونی اعلام کنی که من نمیخوام هیچ موجودی رو ببینم یا هیچ ارتباط ماورایی داشته باشم. 2-3 بار حالا توی اتاق یا توی خونه‌تون اعلام که بکنیم دیگه. اگرم اون موجود باشه که احتمال بالا میدم اون نورای سفید، اونا دیگه میرن و من دیگه نمیخوام خودتون رو به من نشون بدید، لطفا خودتون رو به من نشون ندید، من میترسم، اذیت میشم، دیگه نمیان سمتت. خب این از اون بخشش که ناخودآگاهه، اینم از بخشش که اگر که موجودات ماورائی بوده و یه چیز خاصی نیست و هر چقدر بهش بیشتر توجه کنی خب یه خورده بیشتر میشه، چون انرژی مغز میره سمتش. خب خیلیش هم گفتم بهت، بحث‌های تجسمات تصویرسازی‌های ذهنی خودت و تخلیه‌های ناخودآگاهته، خیلی بهش بالا پر نده تو ذهنت و آروم باش. یه وقت هم پیش دعانویس و این حرفا نمیخواد بری، اصلا یه چیزیش ربطی به دعانویس نداره این قضیه اصلا. و یه خورده که خودت آروم کنی. آب قرآنی هم خیلی خوبه تو این زمینه ها، هرز داشتن خیلی خوبه، چون کمک میکنه که یه خورده اون حالت بسته تر بشه و بتونی یه مقدار کنترل بیشتری داشته باشی روی انرژی هایی که چشم سوم دریافت میکنه. و به نظرم فعلا اصلا سمت مراقبه و از این حرفا نرو، فقط مدیتیشن آرامش، مراقبه چشم سوم اینا رو منظورم بود، مدیتیشن هایی که آرامشیه و کار خاص نمیخواد بکنی، مثلا نور رو اینجا بچرخونی و نمیدونم از حرفا، فقط به خودتو به آرامش برسونی، هی آرومتر و بهتر میشه، کمتر میشه ان شاء الله. ولی مشکل خاصی نیست، نگران نباش.